شنیدید که بعضیا میگن که این افراد یه سریایی هستن که شانس دارن، مهره مار دارن، همه اتفاقات خوب فقط برای اینا میفته. آیا واقعا این افراد یه چیزی به عنوان شانس تو وجودشون هست یا یه سری از رفتارها و کارها هست که اونها یا به صورت ذاتی یا به صورت اکتسابی تونستن به دست بیارن و با استفاده از اون تونستن به تمام اهدافشون برسن؟ سلام، من دکتر مری هستم. خوش اومدید به یوتیوب چنل من. بچه امروز میخوام باهاتون راجع به سندروم دختر خوششانس صحبت کنم. شاید خیلیاتون اطرافتون یه سری از افراد یا یه سری از دخترها رو دیدین که اینها به هر چیزی که میخوان میرسن، یعنی همه اتفاقات خوب رو به سمت خودشون جذب میکنن، افراد خوبی رو ملاقات میکنن، اتفاقات خوبی براشون میفته، چیزای خیلی خوبی رو به دست میارن. این افراد دچار سندروم دختر خوششانسن، یعنی تمام چیزای خوب رو به سمت خودشون جذب میکنن. حالا شاید با خودتون بگید که خب نه، اینا میدونی یه چیزی فراتبیعی دارن، یه اتفاقی توشون افتاده یا اینا توی سرنوشتشونه که اینجوری باشن. آره، یه سری هستن که واقعا از لحظه اول کاریزماتیکن. بچه این افراد چیزی که دارن اسمش کاریزماه. وقتی شما کاریزما دارین، احتمال اینکه بتونید چیزایی که میخواید و به دست بیارید خیلی خیلی میره بالا. همونطور که تو ویدیوهای قبلی هم گفتم، انسان یه موجود ناخودآگاهه. یعنی درسته که آگاهی داره، اما اکثر رفتارها و شخصیتش طی ناخودآگاه شکل میگیرن. مثلا وقتی یه نفر بچه است و یه چیز خیلی گرونی میخواد، وقتی که پدر مادرش بهش میگن نه ببین ما نمیتونیم اونو بخریم چون اون خیلی گرونه، ما از پسش بر نمیایم، اما وقتی که همچین حرفی رو بهش میزنن، دارن اونو توی ذهن خودش یه فرد فقیر بار میارن. اون فرد هیچ وقت باور نمیکنه که میتونه چیزهای بالاتر رو به دست بیاره. پدر مادرش باید اونو طوری تربیت میکردن که بدونه میتونه هر چیزی که میخواد و با سعی و تلاش و یه سری کارها به دست بیاره. اما وقتی تو ناخودآگاهش این شکل گرفته که نه، این برای من اتفاق نمیفته، من نمیتونم اینو داشته باشم، خیلی سخته که بتونه به سمت اون چیزهایی که واقعا باور داره پیش بره. مثلا توی اصطلاح فرهنگ ایران هم هست دیگه، اما این واژه خیلی واژه غلطیه، چون که وقتی شما اینو به خودتون تلقین میکنین، در واقع دارین ناخودآگاهتون رو به این باور میرسونید که شما لیاقت خوشبختی، پول و کارهای فوق‌العاده رو ندارین و این کار شما رو به سمتی پیش میبره که تمام شانس‌های خوب زندگیتون رو پس بزنین و خودتون رو لایق بهترین ها ندونین. خب شاید خیلیاتون بگین که این روانشناسی زرد، این نمیدونم یه همچین چیزاییه، اما این از نظر فرگشتی کاملا ثابت شده است که انسان یک موجود ناخودآگاهه و بیشتر تصمیماتش رو بر اساس اون شخصیت ناخودآگاهش میگیره. وقتی ما توی موقعیت قرار میگیریم، هر چقدر آگاهیمون بیشتر باشه و بیشتر روی خودمون تسلط داشته باشیم، میتونیم تصمیمات بهتری بگیریم. اما وقتی ناخودآگاه من پذیرفته که من زشتم، من لیاقت یک رابطه خوب رو ندارم، همه پسرای بد میان به سمت من، اتفاقات خوب برای من نمیفته، من پول رو نمیتونم داشته باشم، من لیاقت ثروت رو ندارم، قطعاً هیچ کدوم از اینا برات اتفاق نمیفته. اما اگر تو ذهنت رو باز کنی و بپذیری که اون رفتارها، اون حرفها و اون چیزهایی که توی گذشته بهت گفته شده بوده فقط ترس‌ها و ضعف‌ها، به قول معروف اینسیکیوریتی هایی بوده که اشتباهاً به تو داده شده و تمام انسان‌ها لیاقت رسیدن به بهترین ها رو دارن، اون موقع است که یه دنیای جدید برات باز میشه. بذارید یه مثال براتون بزنم. امروز صبح که داشتید از خونه میرفتیم بیرون یا توی هفته گذشته چند تا ماشین قرمز توی خیابون دیدین؟ هیچ کدومتون نمیتونین بگید دیگه، درسته؟ در حالی که قطعاً توی خیابون چندین ماشین که رنگشون قرمز بوده حرکت کردن، اما شما اونا رو ندیدید. اما وقتی که از امروز برید بیرون، دقت میکنید و حواستون هست و ماشینای قرمز رو توی خیابون میبینید. این دقیقاً همون کاریه که وقتی شما ناخودآگاهتون رو به سطح آگاه میارید میفته. وقتی که شما ناخودآگاهتون اصلا متوجه فرصت‌ها و شانس‌ها نیست، چطوری میتونه از اون شانس ها استفاده کنه؟ ماشینای قرمز همیشه توی خیابون بودن، اما شما نتونستید اونها رو ببینید. علت این که ما نتونستیم ماشین قرمز رو ببینیم به خاطر این بوده که اصلا متوجه این نبودیم که ماشین قرمز میتونه توی خیابون باشه.
فرصت ها و شانس ها هم همین جوری هستن. وقتی که شما یک فردی هستید که به خودتون، توانایی هاتون و فرصت هایی که توی دنیا هست آگاهین، اصلا فرقی نداره کجای دنیاییم، تو ایرانیم، توی نمیدونم آنگولاییم، توی آفریقاییم، به هر حال همین الان که ما داریم زندگی میکنیم از 99.99999% تمام انسان هایی که تا الان توی کره زمین زندگی کردن، تو هر وضعیتی هم که باشیم به زندگی بهتری داریم. همه چیز توی این دنیا نسبیه. ما نباید خودمون رو با همیشه خیلی بالاتر و چیزایی که میتونیم باشیم مقایسه کنیم. انسان و کلا موجوداتی که توی دنیا زندگی کردن و فرگشت پیدا کردن اصلا قرار نبوده که خوشبخت بشن و این یه معجزه طبیعت بوده که ما تونستیم انقدر پیشرفت کنیم و به این تکنولوژی و این زندگی که امروز داریم برسیم. همیشه سختی برای نژاد بشر و تمام نژادها و گونه‌های دیگه وجود داشته. پس ما نباید تمرکزمون رو بذاریم روی نداشته هامون. وقتی همه تمرکزمون روی نداشته هامون باشه، وقتی ماشینای قرمز رو در نظر نگیریم، هیچ وقت نمیتونیم اون ماشین قرمز رو توی خیابون ببینیم. این کاریه که سندروم دختر خوششانس با آدم میکنه. یعنی وقتی که شما ذهنتون رو به روی فرصت‌ها و اتفاقایی که میتونه تو زندگیتون بیفته باز میکنید، اون موقع است که میتونید به اون اهدافتون برسین. تمام اتفاقایی که توی دنیا الان افتادن قبلا یه دیوونگی به نظر می رسیدن، اما یه نفر بوده که انقدر دیوونه بوده که اون رو تصور کرده و اون تصورش رو وارد جهان امروز ما کرده. دنیا رو کسایی پیش میبرن که انقدر دیوونه هستن که فکر میکنن میتونن این دنیا رو تغییر بدن. میدونم که ذهن انسان برای این چیزها فرگشت پیدا نکرده، تکامل پیدا نکرده. ذهن انسان برای اینکه بقا پیدا کنه فرگشت پیدا کرده. میدونید منظورم چیه؟ یعنی این که انسانی که ما داریم توی همون بدنی زندگی میکنیم که انسان 200,000 سال پیش و 1,000,000 سال پیش زندگی میکرده. دغدغه اون زمان اون انسان چی بوده؟ این که بتونه غذا پیدا کنه، اون نجات پیدا بکنه و اصلا به این که بتونه خلاقیت داشته باشه، بتونه خودش رو پیشرفت بده، بتونه زندگی بهتری رو تصور بکنه، اصلا همچین چیزی وجود نداشته. همین که ما تا الان تونستیم به اینجا برسیم خود شکستن تمام قوانینی بوده که زندگی انسان و کالبد انسانی به ما تحمیل کرده. من مطمئنم اگر شما فردی هستین که زدین روی این ویدیو و دارین رو نگاه میکنین، پس یعنی شما هم جزو اون افرادی هستین که قدرت این که بتونید دنیای بهتری رو برای خودتون و اطرافیانتون تصور بکنید دارین و دقیقاً همه لازم نیستش که به این سطح بینش برسن. حتی اگه 1% کمی از جامعه به این سطح تفکر برسن و دنیای بهتری رو تصور بکنن، دنیای بهتری رو تو ذهنشون بسازن و به سمتش حرکت کنن، در واقع تمام گونه بشری رو به سمت بهتر شدن پیش میبرن. اجداد ما تک تکشون مخترع و نویسنده و نمیدونم دانشمند نبودن، اما همون هایی که بودن تونستن تا الان نسل انسان و تمام حیواناتی که دارن زندگی میکنن رو کاری بکنن که بتونن زندگی بهتری داشته باشن و این روند قطعا ادامه داره. خب پس وقتی یه نفر رو میبینید که خوششانس، تصمیمات درستی میگیره، توی زمان درست، تو موقعیت‌های درسته و فرصت‌ها و شانسایی که در خونه میزنه رو میبینه و تو هوا میقاپه، یکم بهتر رفتارها و کاراش زیر نظر بگیرین، چون که اونها واقعا افرادی نیستن که با ماورا طبیعه در ارتباطن و سرنوشت داره اونها رو از آسمون به قول معروف رو سرشون میباره. نه، اونا کسایی هستن که ماشینای قرمز رو توی خیابون میبینن. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه و شما همون دختر خوششانس یا همون فرد خوششانسی باشید که به تمام آرزوهاش میرسه. بچه‌ها لایک، کامنت، شیر، سابسکرایب یادتون نره. من دکتر مری هستم. تا ویدیو بعدی، ادیاس.